This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 96. 1. نامه سفارشی به وسیله پستچی به من داده شد. 2. جواهرهای خواهرزنم دزدیده شدند. 3. یخ به وسیله فریده از یخچال بیرون آورده شده است. 4. فیلم به وسیله ناصر در دوربین گذاشته شد. 5. لباس عروس به وسیله یک خیاط خوب دوخته شده بود. 6. تمبر از روی پاکت کنده شده. 7. زمین به وسیله بعضی جانوران کنده می شود. 8. این گلدان سنگین به وسیله چه کسی روی میز گذاشته شده است؟ 9. گفته می شود که مرده ها به وسیله حضرت عیسی علیه السلام زنده می شدند. 10. لطفاً بلندتر صحبت کنید. صدایتان شنیده نمی شود. 11. همه میوه ها خورده شدند. 12. به شاگردها دستور داده شد که در مدرسه بمانند. 13. بیمار به بیمارستان برده شده است. 14. معذرت می‌خواهم. آپارتمان هفته گذشته اجاره داده شد. 15. این زمین در آینده نزدیک فروخته می شود. انشاءالله.